قرآن دستورالعمل زندگی است. قرآن فرمول ها و قواعد بهینه سازی زندگی ما و شماست. هر آیه از قرآن یک قاعده هست، یک فرمول هست، یک برنامه هست. قرآن تنها کتاب ثواب نیست که بفهمی یا نفهمی فقط اکتفا بکنیم به تلفظ الفاظ قرآن. از زمانی که مسلمان‌ها قرآن را فقط به عنوان کتاب ثواب تلقی کردند و فکر کردند که الفاظ قرآن را تلاوت بکنن، هر حرف 10 تا حسنه گیرشون میاد و در یک ختم قرآن، ختم الفاظ قرآن 3,210,000 حسنه نصیبشون میشه، به معانی قرآن و فهم قرآن و تدبر در قرآن و به کارگیری برنامه های قرآن را کنار گذاشتن. فکر کردن که همین کسب ثواب از هر حرفی 10 حسنه والله یضاعف لمن یشاء کافی است، در صورتی که قرآن ضمن این که تأیید میکنه این کار خوبی است، این که انسان همیشه با قرآن باشد و قرآن رو تلاوت بکند، این بزرگترین ذکر هست و این ثواب حاصل می شود. اما همین قرآن هم می گوید افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، آیا در قرآن تدبر نمی کنند یا این که بر دلهای اونها قفل زده شده؟ در دعاهای نبوی آمده که خدایا حق تلاوت قرآن و نصیب ما بفرما. میدونی معنای حق تلاوت چیست؟ کاملترین تلاوت تلاوتی است که حق تلاوت ادا بشود. علما میگویند تا این که مسلمانی موفق بشود حق تلاوت رو ادا بکند 3 تا عضو مهم و حساس باید در یک تلاوت صحیح باشند. اول سهم زبان هست و اون صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن هست. علمی هست و فنی هست به اسم علم تجوید، یعنی نحوه صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن رو به انسان یاد میدهد. این سهم زبان، اولین سهمی که باید در حق تلاوت ادا بشود سهم زبان هست و اون صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن هست. و علما میگویند اگر تلاوتی صحیح تلاوت بشود، صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن کمک میکند به فهم این الفاظ. دومین سهمی که باید ایفا بشود تا این که حق تلاوت ادا بشود سهم عقل است. حالا زبان سهمشو ادا کرد و الفاظو صحیح تلفظ کرد. حالا سهم دوم سهم عقل است، این که عقل انسان بیاید چیزی که زبان صحیح و درست تلفظ کرده صحیح و درست ترجمه بکنه. اینجاست که نقش تفکر افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، اینجا نقش تفکر و تدبر در این الفاظ صحیح تلاوت شده و تلفظ شده محرز می شود. پس سهم دوم سهم زبان است، سهم عقل است که باید الفاظ تلفظ شده رو صحیح ترجمه بکنه و این مستلزم تفکر هست. و خداوند برکات قرآن را منوط به تمعن و تدبر و تفکر در قرآن قرار داده. کافی نیست که تو جیره خور دیگران باشید. اگر قرار بود که خداوند به انسان عقل داده بود که فقط با فکر دیگران صحبت بکنه، خب پس لازم نبود که به همه عقل بده، به یک گروهی عقل میداد که فکر میکردن کافی بود، باقی همه جیره خور بودن.
ما باید از تفکرات دیگران و تجارب تفکرات دیگران استفاده بکنیم و ما هم باید فکرمون فعال بکنیم تا دیگران هم از ثمرات و برکات تفکر ما اونها هم استفاده بکنن. پس خداوند به تک تک ما فکر داده که فکر بکنیم. هرچی بیشتر تعمق و تفکر در الفاظ قرآن داشته باشیم به چیزهای جدیدی خواهیم رسید. شیخ شعراوی رحمت الله علیه، این مفسر بزرگ معاصر، میگوید من 20 سال است که فقط در قرآن تدبر میکنم و هر باری که قرآن را ختم میکنم با تفکر و تدبر معانی جدیدی برای من کشف میشود. کافی نیست که ما فقط الفاظ رو تلفظ بکنیم و دلمون خوش باشه که هر ختمی 3,210,000 حسنه نصیب ما میشه. اما سهم سوم سهم قلبه. قلب چه نقشی داره اینجا که حق و تلاوت ادا بشه؟ قلب این که الفاظ صحیح تلاوت شده توسط زبان و صحیح ترجمه شده توسط عقل و فکر قلب منفعل بشود، متأثر بشود. آیا ما وقتی قرآن میخونیم منفعل میشویم؟ متأثر میشویم؟ احساس میکنیم که یک تحولاتی و یک تولد جدیدی و یک فعل و انفعالات مبارکی در قلب ما، در جان ما، در روح و روان ما ایجاد میشود؟ و این سهم زبان است که متاسفانه امروز هم سهم قلب است که هم سهم فکر تعطیل شده و عقل و هم سهم دل تعطیل شده. در نتیجه حق و تلاوت شکل نمیگیره، در نتیجه از برکات قرآن محرومیم. جامعه ما و زندگی ما زندگی قرآنی نمی شود، زندگی ما زندگی ربانی نمی شود. از اینکه این فرصت پیش آمده در خدمت عزیزان باشم و این توفیقی است در حقیقت و هدیه است از طرف خداوند، امیدوارم که هر کسی بلند می شود در این تریبون یا این منبر قرار می گیرد که کلماتی را جهت وعظ و ارشاد و نصح ارائه بدهد، اگر می خواهید که اون طرف موفق بشود و حرفای خوبی را تقدیم شما بکند، قطعا باید براش طلب مغفرت بکنید و دعا بکنید، چون این منبر امانت هست. در نتیجه دعای خیر شما، خدایا اگر کسی بلند شد برای ما وعظی ارشادی بکند، خدایا حرفای خوب را بر زبانش جاری بکن و قلبشو خالص بگردان و نیتشو پاک بگردان و خدایا توفیقش بده تا حرفای خوب بزنه که ما گمراه نشیم و خدایا زبان او را از لغزش ها و توهین ها و تحقیرها مسون و محفوظ بگردان تا ما از این صحبت ها معنویات و برکات و ارزش ها و ارتقاء کیفی ایمانی و اخلاقی و عقیدتی نصیب ما بشود. و سخنران دینی هم وقتی میخواهد در جلسه سخنرانی بکند، وقتی که وارد اون جلسه میشود، قبل از ورود به اون جلسه باید این دعا را بخواند. اولا که استغفار بکند، دوما که بگوید اللهم انی اسألک من خیرها و خیر اهلها و اعوذ بک من شرها و شر اهلها. دعای ورود به اون مجلس، ورود به اون منطقه، ورود به اون شهر، خدایا من از خیر این مردم میطلبم و به تو پناه میبرم از شر این مردم. خدایا منو عزیز و محبوب بگردان نزد صالحین اون مردم. اینا دعاهایی است که و خدایا به من توفیق خوب گفتن و خوب عمل کردن و نفع رسانی به بندگانت
به امت اسلامی نصیب بفرما با استغفار بیاد پشت این تریبون و نگاهش این باشه به مردم، نگاه مثبت و خوب که مردم پذیرش در اونها هست، مردم دیندارن، مردم میخواهن که تحولاتی در زندگیشون ایجاد بشه. با این نگاه وارد نشه که این مردم آدم نیستن، این مردم همه بی تقوا هستن، آدم بشو نیستن، خوب نمیشن. این نگاه مسمومی است و یک داعی و دعوتگر نمیتواند ارتباط معنوی بین خودش و بین اون بندگان خدا برقرار بکند. اینها بندگان خدا هستند، اینها مؤمن و مسلمان و مسلمان زاده هستند، خیر درشون هست، خدا و کلام خدا رو دوست دارن، رسول خدا رو دوست دارن، دین و عقیده و ایمانشون رو دوست دارن، آخرتشون رو دوست دارن، بهشت رو دوست دارن. با این نگاه با مردم صحبت بکنیم. عزیزان و سروران، از اینکه توفیقی حاصل شده باید همه شاکر باشیم. روز جمعه بهترین روز هفته و یکی از بهترین روزهایی که آفتاب بر اون طلوع کرده، روز روشنایی و درخشندگی، این روزمون رو بدرخشونیم و از این جمعه تا جمعه بعدی توشه بگیریم. پیامبر صلی الله علیه وسلم می‌فرمایند هر کسی در شب جمعه یا روز جمعه سوره کهف را تلاوت بکند و به معانی اون تدبر بکند و محتوا و پیام اون سوره رو بگیرد و در زندگی عملی کند، خداوند بین دو جمعه او را می‌درخشاند، نورانی می‌کند. یعنی از این جمعه تا جمعه آینده رو می‌درخشاند، از تاریکی نجات پیدا می‌کنید. مگر ما در سال چند تا جمعه داریم؟ هنوز این جمعه تمام نشده، شب جمعه بعدی آمد. این نور و همینجور و درخشندگی رو با سوره کهف همینجور در طول هفته در معانی سوره کهف فکر میکنه. امروز سوره کهف جداگانه در هر مسجد جامعی چاپ شده با ترجمه های به زبانهای مختلف و سلس و روان در اختیار بندگان خدا قرار داده شده. هنوز درخشندگی این ازش کاسته نشده، میاد نورش رو افزایش میده. انهم فتیة آمنوا بربهم و زدناهم هدی. هدایت همیشه قابل افزایش هست. بلا فاصله این کار مبارکش رو با اون کار مبارک جمعه بعدیش، دوباره شب جمعه بعدی میاد دوباره سوره کهف میخواند، این نور رو به این نور جمعه قبلی و درخشندگی متصل میکند، دوباره جمعه بعدی، دوباره جمعه بعدی، همینجور فکر و ذهنش مشغوله و قلبش این که شب جمعه بیاد تا دوباره تجدید بیعت بکنه با معانی سوره کهف. وقتی خبرش شد که هر 50 خورده جمعهش در طول سال نورانی کرده و این نور رو به هم وصل کرده، یک کار سبکیه ولی اجر بزرگیه، امتحانش بکنید. اما موضوع صحبت امروز، استاد فتحی یکن در کتاب قوارب النجات فی حیات الدعات، حقایق نجات در حیات دعوتگران، اشاره می کند به نفس انسان و بعد میگوید که مداخل شیطان به نفس انسان 7 مدخله. این 7 مدخل رو من خیلی مختصر میگم، مسدودش بکنید تا شیطان احساس نکنه که در سرمایه های ما ذی حقه و صاحب حقه. کاری بکنید که هیچ شیطان و شیطان صفتی و ظالمی در سرمایه های ما و شما طمع نکنه، هیچ دشمنی در سرمایه های ما طمع نکنه. ایمان یک سرمایه است. طمع نکنه که وسوسه بشه که بتونه سهمی در ایمان ما داشته باشه و ایمان ما را به یغما ببره، در عقیده ما، در شرف ما، در ناموس ما، در اولاد ما، در مال ما، در دوستان ما، در علمای ما، در زندگی ما، در چشم و دست و پا و گوش و عقل و قلب ما، در نیتهای ما، در تفکرات ما. اونها رو ناامید بسازیم، دوستانمون رو امیدوار بکنیم که همه در زندگی ما سهم داشته باشن.
همسر ما در زندگی ایمانی و اخلاقی و علمی ما سهم داشته باشه. اگر ما مؤمنین رو در سرمایه هایمون سهیم بداریم، همه سرمایه دار خواهند شد. اگر عالم دینی بگه این یک سرمایه است، همه مسلمان ها در این سرمایه در من سهیمن و شریکن، در نتیجه در اختیارشون میگذارد. اگر تاجر مسلمان بگه همه در مال من سهیمن، سهم همه رو باید ادا بکنم، نگاه کن چطوری همه سرمایه دار میشوند. اگر حاکم مسلمان بگوید همه در سلطان من سهیمن. خطبه ابوبکر صدیق رضی الله عنه وقتی خلیفه شد، سیاست کلی زندگیشون و خلافتشون در یک خطبه در اولین جمعه بیان میکردن و در اولین خطبه چقدر زیبا و متواضعانه بعد از اینکه حمد و ثنای خدا را میگوید، خطاب به مؤمنین میگوید انی قد ولیت علیکم ولست بخیرکم، من بر شما گمارده شدم، از شما بهتر نیستم. اطیعونی ما اطعت الله فیکم، از من اطاعت کنید اگر دیدی که من اطاعت خدا میکنم. فان عصیت الله فلا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق، اگر دیدی که من منحرف شدم هیچ طاعتی شما بر من ندارید. طاعت مخلوق در معصیت خالق وجود ندارد. بعد میگه قوی نزد من ضعیفه تا اینکه حق ازش بگیرم. قوی و قدرتمند فکر نکنه چون قوی است مانع این میشه که من حق ضعیف ازش نگیرم. قوی نزد من ضعیفه، نباید قوی احساس بکنه که چون قدرت داره و نفوذ داره میتونه خلیفه و حاکم رو بخره و در بی‌عدالتی خلیفه سهمی داشته باشه. اونطوری که امروز در ممالک اسلامی و حکام اسلامی و روابط داریم مشاهده میکنیم، در کل ممالک اسلامی ضوابط از بین رفته، همه روابط جایگزین شده. بعد میگه و ضعیف نزد من قوی است تا اینکه حقش بر بگردونم. سبحان الله، هیچ ضعیفی از من و از سرمایه های من و حمایت من ناامید نمیشه. در وصف حضرت علی رضی الله عنه میگویند که حضرت علی رضی الله عنه یک شخصیتی داشت که هیچ ظالمی در او طمع نکرد و هیچ مظلومی از اون ناامید نشد که اون حامی و ناصر و منتصرش باشه. مسلمان واقعی باید اینطوری باشه. همه برادران و خواهران مسلمان در هر کجای دنیا اگر اینجا به همدیگه دسترسی داریم میتونیم به همدیگه خدمت بکنیم. اونهایی که دسترسی بهشون نداریم در اون گوشه دنیا بازم بهشون دسترسی داریم. اللهم اعز الاسلام والمسلمین و اذل الشرك والمشرکین، اللهم اهد شباب الاسلام والمسلمین. اللهم حتی اونایی که مردن بهشون دسترسی نداریم، خداوند کاری کرده که ما بهشون دسترسی داشته باشیم. اونها هم از سرمایه های ما که دعای خیر است. اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات. خداوند طوری میسر کرده که هیچ مسلمانی از سرمایه ها و دارایی های برادر و خواهر مسلمانش در هر کجا، چه روی زمین چه زیر زمین، محروم نباشد. مداخل شیطان به نفس انسان، من عناوین رو میخونم، 7 تا مدخل تو ذهنتون یادداشت کنید. اول کبر، دوم حسادت، سوم شهوت، چهارم غضب و خشم، پنجم سوء ظن و بدگمانی، ششم عجله و هفتم بخل. 7 مدخل شیطان که مثل غده سرطانی، وقتی یک غده سرطانی در وجود انسان ایجاد بشود، اگر قبل از اینکه این غده ریشه ندواند که نقاط سوق الجیشی و حساس بدن تو را از کار نیندازد، اگر قبل از اون معالجه نشود،
مثل یک غده سرطانی است که همه چیز رو از تو میگیرد. اول کبره، دوم حسادت، مداخل شیطان، مداخل نفوذ شیطان به نفس انسان. این نفس میتونه اونقدر سبک باشه و نورانی باشه که عروج پیدا بکنه و لیاقت پیدا بکنه که نائل بشه به دیدار خداوند رب العزت و الجلال. امروز رو به قبله میایستیم، دلمون خوشه و در اون قبله جهت خدا رو میبینیم و در افتتاح نماز میگیم انی وجهت وجهیه، خدایا من جهتم رو به طرف تو قرار دادم. اون روز چقدر خوشه که در بهشت فردوس خداوند پرده رو بلند بکنه. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. اون روز صورتهای می درخشه، مثل قرص ماه میشه، درخشندگیش از خورشید بیشتر میشه. وجوه یومئذ ناظره، ندارد در صورت یعنی سفیدی، نشانه خوشحالی و سرور. صورتها مثل قرص ماه میشود. علتش چیه؟ الی ربها ناظره، چون که نظاره میکنه بدون حجاب و بدون پرده بر رب العزت و الجلال. نمیخوای بار رو سبک بکنیم؟ دیدار خداوند ما رو به وجه نمیاره؟ سترون ربکم کما ترون القمر لیلة البدر لا تدامون فی رؤیته. ربتون رو ملاقات میکنید همونطوری که ماه شب بدر رو بدون هیچ ازدحامی که کسی برای کسی ازدحام ایجاد بکنن میبینید. همونطور این برای تقریب ذهنی است. مداخل شیطان رو باید مسدود کرد. اولین مدخل نفوذی شیطان به نفس انسان کبره. پیامبر صلی الله علیه وسلم تعریف کبر رو خودشون ارائه دادن. تعریف تکبر چیه؟ تکبر پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن بطر الحق و غمط الناس، تحقیر مردم، کوچک شمردن مردم و رد کردن حق. اگر این دو صفت در تو هست تو متکبری. و ایمان با تکبر با هم دیگه در یک قلب جا نمیگیرن. اگر تکبر آمد ایمان میرود، چون یکی از نشانه های وجود ایمان تواضعه. من تواضع لله رفع. پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن هر کسی لقب شاهنشاه بر خودش بگذارد خداوند اونو دو نصف میکند، چون که این لقب فقط لقب یک ذات است. شاه شاهان فقط الله است. ملک الملوک فقط الله است. لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. در دشت محشر که یکی از نامهای دشت محشر سرزمین ساحره است، با هی دو چشم نه هی جیمی. ما سحر داریم و سحر داریم. سحر با هی جیمی وقت سحر، اما سحر با هی دو چشم یعنی بیخوابی، این که خواب از چشم انسان بپرد. و یکی از نامها و اوصاف دشت محشر سرزمین بیخوابی است. همه سرشون رو گرفتن اینطوری، خواب از چشم انسان ها میپره. همه بیخواب و بی‌طاقت میشوند که خداوند در مایه اونها چه قضاوت میکنه و چه فیصله میکنه. هیچ فرعون زمانی و نمرود زمانی و شاهنشاهی که لقب ملک الملوک رو برای خودش گذاشته بود جرأت نفس کشیدن نداره. خداوند سوال میکنه ملوکای دنیا، فرمان روایان دنیا کجان؟ چرا نفس نمیکشن؟ چرا سرکشی و گردن بلندی ندارن اینجا؟ فقط گردن مؤذنین در اون روز یک گز بلندتر از گردن همه است، نه گردن ملوک. کسانی که در دنیا ندای ملکوتی توحیدی اذان رو بلند میکردن، پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده روز قیامت گردنشون یک گز بلندتره. خداوند صدا میزنه لمن الملک اليوم، کسی جواب نمیده. فلا تسمع لهم همسا. خداوند خودش جواب خودشو میده، میگه لله الواحد القهار، لله الواحد القهار. امروز همه مغلوبن. خداوند عزیزه. جایگاه خودمون رو بشناسیم. جایگاه من و شما عبد بودنه.
نه رب بودن. یکی از صفات بلا منازع رب کبریاست و صفات عبد، یکی از صفاتهای برجسته‌اش تواضع و فروتنی است. نمیتوانید عبد باشید مگر اینکه متواضع باشید. تا کمر رو خم نکنید و پیشانی رو به خاک نمالید تا نگید سبحان ربی العظیم و بحمده، سبحان ربی الاعلا و بحمده، تو جایگاه عبد بودن رو پیدا نمی کنید. تکبر یعنی رد کردن حق و حقیقت و تحقیر مردم به دیده تحقیر بهشون نگاه بکنید و این که همه خدمتگزار نوکر تو هستن. حتی اون کارگری که روزمزدی تو خانه تو کار میکنه، اون کارگری که تو مغازه تو کار میکنه، حق نداری بهش بگید که تو نوکر منید. اون برادر مسلمان توست. خیلی وقتا باید بهش بگی برادرم. همون کارگر مهاجری که روزمزد در خونت کار میکنه، بهش بگی برادرم برای منم دعای خیر بکن. آیا شده به کارگرت بگی برای من دعای خیر بکن؟ یا با نگاهت بگی این کارگره؟ من اربابم. ارباب فقط یک نفره. ارباب فقط بالاست. از کجا این لقب ارباب دادیم به این و این؟